تا حالا شده احساس کنی توی روابطت دیگران بدون اینکه درکت کنن مدام وارد حریمت میشن؟ یا وقتی احساساتت آسیب میبینه بین دوراهی سکوت کردن و زجر کشیدن یا دعوا کردن و پشیمون شدن گیر کنی؟ این دقیقاً همون نقطه‌ایه که شریارگو توی فصل 4 کتاب زنان زیرک دست روش میذاره. موضوع امروز ما مرزهای احساسیه. تو این فصل یاد میگیریم چطور مرزهامون رو حفظ کنیم و به یه آرامش واقعی برسیم بدون اینکه مجبور باشیم از خودمون یا احساساتمون بگذریم. اگه احساس میکنیم مهربون بودنت باعث شده دیگران فکر کنن حریم خصوصی نداری، این ویدیو نقشه راه تو برای بازپسگیری قدرتته. تا آخر با من باش تا یاد بگیری چطور مرزهایی از جنس فولاد اما با روکش ابریشم بسازی. اهمیت مرزهای احساسی. شریارگو توی کتاب جمله تکون دهنده‌ای داره. میگه زن زیرک به خوبی میدونه چه چیزی براش قابل قبوله و چه چیزی نه. مرزهای احساسی یعنی توانایی مشخص کردن حد و مرز بین نیازهای خودت و انتظارات دیگران رو داری، اونم بدون احساس گناه یا اضطراب. خیلی از ما وقتی میخوایم مرز بذاریم مغزمون ما رو میترسونه. چرا؟ چون از نظر بیولوژیکی انسان از طرد شدن میترسه. اما زن زیرک میدونه که مرز داشتن به معنی بی‌ادب بودن نیست، بلکه به معنی با ارزش بودنه. وقتی شریک یا دوستت سعی میکنه با فشار احساسات تو رو تحت کنترل خودش بگیره، زن زیرک با آرامش میگه من این رفتار رو نمیپسندم. اون از سلامت روانی خودش محافظت میکنه، چون میدونه اگه خودش به خودش احترام نذاره هیچ کس دیگه هم این کارو نمیکنه. مدیریت واکنش‌های احساسی. توی کتاب اومده آگاهی و کنترل بر واکنش‌های احساسی زن زیرک رو از گرفتار شدن در نزاع یا سوء تفاهم محافظت میکنه. این بخش علمی ماجراست. وقتی کسی بهت توهین میکنه یا نادیدت میگیره، هورمون کورتیزول یا استرس توی بدنت بالا میره. زن معمولی توی این لحظه یا منفجر میشه یا گریه میکنه. اما زن زیرک 3 کار انجام میده. اول، جلوگیری از واکنش افراطی. اون اجازه نمیده عصبانیت فرمان کلامش رو به دست بگیره. دوم، قانون مکس. به جای واکنش فوری چند لحظه فکر میکنه. و سوم، حفظ موضع با آرامش. اون میدونه که قدرت در سکوت و کلام شمرده است، نه در فریاد. مثلا اگر کسی با بی‌توجهی باهات برخورد کرد، به جای اینکه بگی چرا جوابمو نمیدی، نفس عمیق بکش و تصمیم بگیر که فعلا تمرکزت رو از روی اون آدم برداری و بذاری روی خودت. تکنیک‌های عملی حفظ مرزها. حالا بریم سراغ قلب فصل 4. شریارگو چند تا تکنیک کلیدی به ما یاد میده. اولین تکنیک اینه. میگه بیان شفاف نیازها. جملات کوتاه، محترمانه و روشن بگو. به جای کاش منو میفهمیدی، بگو من نیاز دارم وقتی حرف میزنم به چشمام نگاه کنی. دوم، نگفتن بدون حس گناه رو تمرین کن. وقتی به کسی نمیگی، در واقع داری به خودت بله میگی. با این کار داری به دیگران آموزش میدی که چطور باهات رفتار بکنن. سوم، تشخیص روابط انرژیزا و انرژیگیر. زن زیرک وقتشو از سر راه نیورده. اون انرژیشو برای افراد مثبت ذخیره میکنه. و چهارم، روی خودت و اهداف شخصی تمرکز کن. اجازه نده توقعات دیگران مثل بادبان کشتی تو رو به هر سمتی که میخوان ببرن. کاربرد در زندگی روزمره. زن زیرک توی دنیای واقعی یعنی کسی که توی محیط کار مرز بین همکار بودن و انجام دادن وظایف دیگران رو میدونه. اون نه تنها احساسش رو حفظ میکنه، بلکه با حفظ حریمش احترام دیگران رو هم به دست میاره. اگه دوستی سعی میکنه با انتقاد مداوم تو رو کنترل کنه، واکنش زن زیرک اینه. مرزهاش رو محترمانه بیان میکنه. میگه من از این شوخی حس خوبی نمیگیرم. از انرژی خودش محافظت میکنه و اگه لازم باشه فاصله میگیره. هرگز اجازه نمیده آرامشش به تایید اون آدم گره بخوره. خلاصه فصل 4 به ما یاد میده که مرزهای احساسی پایه و اساس سلامت روان تو هستن.
زن زیرک با مدیریت واکنش‌ها هم احترام خودش رو حفظ میکنه و هم احترام دیگران رو. آرامش واقعی فقط وقتی میاد که برای خودت ارزش قائل باشی. اگه این ویدیو برات مفید بود یادت نره سابسکرایب کنی تا فصل 5 رو که قرار از رازهای جذابیت بیشتر بگه از دست ندی. برام تو کامنت ها بنویس تو تا حالا تونستی مرزهای احساسی خودت رو در برابر یه آدم کنترلگر حفظ کنی؟ چه تجربه‌ای داشتی؟ تا ویدیوی بعدی یادت باشه که تو مسئول آرامش خودت هستی.